شام و دولت، پخته چولان زی دولت، از گندمش آبله جشت و بکای میلت، کو از در میان لنزه کو سالا، هر کلاش گواه از لای بخت و علما. دوشنبه مرهم جانی تو قلبی تاجیکستانی، مکان تاجیکان اصلی دیار آل سامانی. مرا زیبا دیاری تو برایم بختیاری تو، برویم از زمینی تو بسبزم در کناری تو. تو نبضی کوسارانی صفای برف و باران، شکوهی ناصر خسرو شعر دکیانی. دوشنبه در همه دنیا دیار مهربانی، مددگارت هم عبادا چو اسماعیل سامانی. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. یا داشت آگهی ز پر و بال خویش، لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم یک هدیه، لیک جیب من آن لحظه زر نداشت. مادر فرشته بود پری خود کشاده رفت، از بس علاج پیش قضا و قدر نداشت. مادر فرشته بود دقیقاً فرشته بود، حتی به دوش بال و پری هم اگر نداشت. مادر فرشته بود. پرچم تاجیکستان سیران کرده در بخت، روی آن فکفته گلهای هفت اختر. سرخ بود نشانم از عزم و جانشانی، رنگی سفید رمز ز اقبال و بختیاری. نه رنگی سرجج است سبزه های کشور، باید که سبز باشم این خاک ما سراست. معنی هفت اختر هفت اقلیمی جهان است، یا هر وادی بخت نرمکلی تاجیکان هست. تاجش بود گواه است از آب و خاک بنیاد، این تاج خسروانی بر تاجیکان خدا داد. پرچم تاجیکستان چون برخی آوری ماست، خورشیدتان همیشه تابنده بر سری ماست. در مکتب و در خانه از ته دل میخوانم، همه گویند آفرین من درسم را میدانم. عضو محفل مکتب میباشم من دائما، سوال دهد معلم جواب دهم من برا. تا که باشم من دانا تا نگویند ناقابل، کتابم را گشاده میخوانم از تگ دل. نشان دهد جهان را جهانی کودکان را، در همه روی عالم پیام دوستان را. ای شادی ما در محفلی ما، به تو رسان است آب و گلی ما. ما در دلی تو تو در دلی ما، چون بوی کشور روی دوشنبه، چون بوی مادر بوی دوشنبه. ای وطن اینقدر مغز و جان پرورش، من کلان می شوم می روم عسکری. به سرم آفتاب در برم جان شوم، به سری دشمنم تیر باران شوم. دشمنت ای وطن می شود، پیراهن در تن او کفن می شود. ما سپاهی تویم ای وطن، دادخواهی تویم ای وطن. خاک تو گور آن راهزن می شود، قعر چاه منزل چهکن می شود. ما سپاهی تویم ای وطن، دادخواهی تویم ای وطن. پسر را و قدر مادر دان که داییم، کشد رنجی پسر بیچاره مادر. برو بش از پدر خواهش که خواهد، تو را بش از پدر بیچاره مادر. زی جان محبوب تر دارش که دارد، زی جان محبوب تر بیچاره مادر. نگهداری کند 9 ماه و 9 روز، تو را چون جان ببر بیچاره مادر. از آن پهلو به این پهلو نغلطد، شب از بیم خطر بیچاره مادر. به وقت زادنی تو مرگ خود را، بگیرد در نظر بیچاره مادر. بشوید کهنه آراید نوت را، چو کمتر کارگر بیچاره مادر. یک جوان میخواه شهرت یابد اندر بین خلق،
نام خود را زنده گرداند به عالم جاویدان. فکر کرد و عاقبت یک چاره پیدا نمود. کن نامش را بر روی سنگوزان شد شادمان. گفتمش آن سنگ را سیلاب اگر از جا برد، سازد آن را در یگان جای از چشم کس نهاد. یا کفت آن سنگ از گرما و از سرمای سخت، نام تو گم می شود به شبه با سن از میان. گر تو خواهی زنده باشی سالهای بیشمار، اون بینی جاویدانی تا جهان دارد بقا. از ته دل خدمتی خلق و دیار خویش کن، ثبت کن نامت به قلب مردمانی با وفا.